رنه دکارت یکی از فیلسوفا و ریاضیدانای عصر مدرن. یکی از اولین کسایی بودش که نظام فلسفیش کاملا جدید بود. یکی از اصلی ترین دغدغه‌هایی که داشت این بودش که ما چه چیزی رو میتونیم بدونیم. و یکی از اون مشغله‌های بزرگی که تو ذهنش داشت این بودش که رابطه بین ذهن و جسم چیه. این پرسش‌ها قرار بودش به هسته مرکزی کندکاو فلسفی 150 سال آینده تبدیل بشن. رنه دکارت نجیب زاده‌ای بودش که توی لاهه واقع در تورن فرانسه به دنیا اومد. مادر زمان کوتاهی رو بعد از تولدش زندگی کرد و بعدش از دنیا رفت. اون بیشتر عمرش یه کودک لاغر و نحیف بود. پدرش از بچگی میدونستش که اون به شدت باهوشه. به خاطر همین توی 8 سالگی مدرسه سلطنتی یسوعیان لافلش فرستادش و به خاطر اینکه ضعف بنیه شدیدی داشتش، آموزگاران یسوعی بهش اجازه دادن که صبح توی جاش بمونه و بعد از ظهر برای شرکت کردن توی کلاسا بخواد حاضر بشه. دکارت تو مدرسه بالاخره فهمید که زمانی که تردید میکنی بری از خطا بودن ریاضی میتونه حلال مشکلات باشه. توی نظر دکارت شخص چه تو اروپا باشه، چه توی هند باشه، چه افلاطون بخونه، چه هابز بخونه، چه مذهبی باشه، چه غیر مذهبی باشه، فقط دقت ریاضیه که همه مسائل رو پاسخ میده. بعد از فارغ التحصیل شدنش از مدرسه، پدر دکارت براش یه سری اموال و مال گذاشت که بهش اجازه میداد بره سراسر اروپا رو بگرده. به خاطر این موضوع هم مدتی رو توی پاریس زندگی کرد، اما خب زندگی اجتماعی اونجا خیلی براش جذاب نبود و خستش کرد. توی اونجا خودش رو از دست دوستاش مخفی میکرد تا توی تنهایی خودش شروع کنه مطالعه کردن. بعد مدتی هم پاریس رو ترک کرد و به دانشگاه پواتیه رفت و اونجا حقوق خوند. بعد از اون توی دانشنامه داوطلبانه به ارتش پیوست. زمانی که توی ارتش بود اونقدر وقت داشت که در مورد پرسه زدن یقین ریاضیات و فلسفه به تأمل و تعمق بپردازه. بر داستانی میگن که دکارت گرما رو به سرما ترجیح میداده. برای همین موضوع هم داخل یه اجاق بزرگ باواریایی که خاموش هم بوده ولی هنوز گرم بوده میرفته اونجا و برای خودش تفکر میکرده. اون شب وقتی از اجاق در اومد به دوستاش گفت که نصف دستگاه فلسفیش اونجا ساخته و پرداخته. به خاطر همینم کسایی که دکارت رو قبول نداشتن بهش میگفتن که فلسفت نیمه پخته است. بعد از خدمت در ارتش به هلند رفت. 20 سال بعد به نوشتن و انتشار افکارش مشغول شد. توی سال 1649 کریستینا ملکه سوئد دکارت رو دعوت کرد بره استکهلم تا اونجا بهش فلسفه درس بده. ولی خب اون چندین بار درخواست ملکه رو رد کرد تا اونجایی که ملکه انقدری دیگه پیگیر شد که یه کشتی جنگی فرستاد که به هر قیمتی شده دکارت رو ببرن سوئد. وقتی که رفت اونجا دید ملکه اصلا کلا زمانی برای درس خوندن نداره به جز ساعت 5 صبح، اونم توی قلعه سرد و نمور. توی عرض چند ماه بود که دکارت انقدر شرایط سختی داشت که ذات‌الریه گرفت و توی 54 سالگی از دنیا رفت. دکارت شخصیت کوچیکی نبود. مفاهیمی رو به ریاضی عرضه کرد که مختصات و منحنی‌های دکارتی معروف شد و همینطور توی بحث هندسه تحلیلی باز ما اسمایی رو از دکارت میشنویم. میونه کلام بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. یکی از مهمترین مباحثی که دکارت راجبشون صحبت میکنه روش شک دکارتیه. دکارت به این نتیجه رسید که اولین اقدامش به آزمون کشیدن هر چیزی بودش که فکر میکرد راسته. یعنی واقعیت جهان مادی و حواس پرتی جسمانی، اعتبار ریاضیات و حقایق عام که به واسطه ریاضیات مکشوف میشن، یعنی کشفشون میشه کرد، و خدای متعال و نیک. اولین نکته‌ای که بهش پرداخت شک در واقعیت جهان مادی بود. برای کشف اینکه آیا میشه در واقعیت جهان مادی شک کرد، دکارت از خودش پرسید آیا امکان این وجود داره که شک کنم که روی این صندلی مقابل بخاری نشستم و کتابی توی دستم دارم؟ اون موقع بودش که دکارت یادش افتاد که بارها این اتفاق افتاده که توی خوابش ببینه که با همین پوزیشن و این شرایط توی خوابش این اتفاقات براش داره میفته. پس این موضوع امکان پذیر بود. ولی نتیجه گرفت که آری ممکنه. شک در اعتبار ریاضیات. گیریم جهان مادی از جمله جسم خود او واقعی باشه یا خواب و خیال. چگونه میشه در 2 × 2 = 2 که میشه 4 شک کرد؟ خدا که متعال و نیکه. جهان رو به نظم و قاعده مفریده، بنابراین ریاضیات معتبره، مگه اینکه شک در خوبی خدا.
دکارت پرسید که اگه این خدایی که من به نیکی مطلق بهش صحبت میکنم اگه واقعا دیو پلیدی باشه چی؟ اگه منو گول زده باشه که بخوام فکر کنم با خودم که ریاضیات معتبرن چی؟ اگه خدا دیو پلیدی بود دیگه نمیشد اون رو به عنوان خدای متعال و نیک دانست. با این استدلال‌ها دکارت میتونست در واقعیت جهان مادی، اعتبار ریاضیات و حتی نیکی اعلای خدا هم شک کنه. این قضیه اونو به این نتیجه رسوند که هیچ چیز وجود نداره که پیشتر به صدق آن ایمان داشته باشه و نتونیم توش شک کنیم. اینجا بودش که به این قاعده رسید: میاندیشم پس هستم. دکارت به صورت شهودی یه چیزی رو پیدا کرد که نمیتونست توش شک کنه. اگرچه میتونم در وجود خودم، اینکه خواب میبینم یا اینکه دارن منو فریب میدن شک کنم، ولی نمیتونم اینکه منمو شک کنم. شکاک باید اندیشیده باشه، چون بدون اندیشیدن نمیشه شک کرد. به این ترتیب نتیجه گرفت که میاندیشم پس هستم، یا فکر دارم پس وجود دارم. برای دکارت این حقیقت که میاندیشه اینقدری واقعیت داشت که نمیتونست دیگه به شک کنه. اون قرار بودش که ذهن اندیشیده خودشو اساس فلسفه خودش قرار بده. میاندیشم پس هستم. این بودش که این شد معروفترین و ماندگارترین جمله دکارت. حیوان به مثابه ماشین. دکارت اعتقاد داشت که همه بدنها مکانیکی هن. اون میگفتش که بدن مثل ماشینه، چون دکارت اعتقاد داشتش که حیوانات ذهن ندارن. برای همینم معتقد بودش که فکر و احساس هم ندارن. از این رو حیوانات برای دکارت یه جوری ماشین بودن و اضافه کرد که چون حیوانات ماشینن هیچ درد و لذتی هم احساس نمیکنن. استدلال دکارت هم این بودش که برای زیست شناسان که اصلا مشکلی نداره، میتونید زنده تشریح بکنید و به همین منظور هم بودش که دیگه از داروی بیهوشی هم استفاده نکردن. و اعتقادی هم که داشت اون زوزه و فریادی که حیوانات دارن از خودشون انجام میدن با جیر ماشین روغنکایی نشده کاملا قابل مقایسه بود و در برابر اونا این فریادای مشقت بار ربطی به درد نداشت، فقط صدای اون مهرها روی همدیگه بود. برخلاف توماس هابز که میگفتش همه چیز ماده است، دکارت همچین دیدگاهی نداشت. میگفت ذهن و ماده دو جوهر جداگونه‌اند. دلیلش هم اینه که حتی وقتی به جسم مادی خود و جهان مادی شک داشت نمیتونست به وجود خود اندیشه شک کنه. به این ترتیب بشر موجودی دوگانه متشکل از ذهن یا جوهر مادی. در فلسفه این اعتقاد که جسم نوعی جوهر دیگه به دوگانه گرایی یا ثانویت. نتیجه گیری دکارت اون رو در برابر مسئله یافتن رابطه بین ذهن و جسم قرار داد. اگه ذهن و جسم دو جوهر جداگونه‌اند، اونا به چه شکلی به هم دیگه اثر میذارن؟ او با قرار دادن نقطه تلاقی در غده صنوبری اندام میان دو نیمکره مغز مشکل رو حل کرد. در نظر دکارت غده صنوبری ذهن و جسم رو به هم پیوند میده و در واحدی تام و تمام متحد میکنه. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.